قلب شبه جزیره ایبریس سرزمینی غنی از تاریخ و فرهنگ وجود داره به اسم اسپانیا. اسپانیا یکی از کوهستانی ترین کشورهای اروپا به حساب میاد و به قول گرترود استاین بشر و طبیعت در اسپانیا علیه یکدیگرند. همین جغرافیای کوهستانی همیشه سد بزرگی برای ارتباط تجاری و سیاسی بوده و باعث شده مناطق مختلف در این کشور هویت‌های فرهنگی و زبانی خودشون رو به طور متعصبانه حفظ کنند که نتیجه اون چیزی است که ما امروز در منطقه‌های خودمختار کاتالونیا و باسک و چندین شهر خودمختار دیگه تو این کشور می‌بینیم. این پیچیدگی‌های فرهنگی به حدیه که سرود ملی اسپانیا بی‌کلامه، چون نتونستن درباره شعر خاصی به توافق برسن. تو قلب اسپانیا مادرید قرار گرفته. این شهر دقیقاً به این دلیل که در وسط اسپانیا قرار داره، تو قرن 16 به عنوان پایتخت انتخاب شد. اگه بخوایم بیشتر در مورد جغرافیای اسپانیا بدونیم، باید بگیم که این کشور با فرانسه، آندورا، پرتغال و جبل الطارق مرز مشترک داره که در واقع این آخری رو تو آغاز قرن 18 به بریتانیا باخت. در شمال و در مرز فرانسه رشته کوه‌هایی وجود داره به اسم پیرنه که همواره اسپانیا رو در برابر تهدیدات خارجی حفظ کردند، ولی در این حال مانع بزرگی برای تجارت نیز بودند. برخلاف فرانسه و آلمان، اسپانیا رودخانه‌های بزرگی نداره که بی‌وقفه و پیوسته جریان داشته باشند. اکثر اونها حجم آب کمی دارن، در طول تابستان خشک میشن و قابلیت کشتیرانی و جابجایی کالا رو ندارن. در واقع شهر سویا تنها بندرگاه داخلی اسپانیاست که قادر به پذیرش کشتی‌های اقیانوس پیماست و این نشون میده که چرا این شهر در دوره‌هایی بزرگترین شهر اسپانیا بوده. و حتی به خاطر همین بود که مورها یا همون مسلمان‌های اسپانیا قرن 8 میلادی وارد این منطقه شدند و بعد از تأسیس خلافت تا 800 سال همونجا موندن. اما تاریخ اسپانیا رو میشه در گذشته‌های بسیار دورتر نیز جستجو کرد. اسپانیا چون مفصلی بود بین اروپا و آفریقا، مردمان باستانی در ده‌ها هزار سال پیش هم از اروپا و هم از شمال آفریقا به این سرزمین وارد شدند که به خاطر فرهنگ‌های متفاوتی که داشتند و جغرافیای اسپانیا که راجبی صحبت کردیم، اتحادی بین این قبایل شکل نگرفت و از همون ابتدا چند دستگی‌های زیادی ایجاد شد. تا قبل از اینکه اسپانیا به دست رومی‌ها فتح بشه، اقوام فراوانی نظیر ایبری‌ها، سلتی‌ها، باسک‌ها و مهاجران فینیقی، یونانی و کارتاژی در این سرزمین زندگی می‌کردند. واژه امروزی اسپانیا از لغت لاتین هیسپانیا گرفته شده که رومی‌ها به این سرزمین می‌گفتند. هیسپانیا به مدت 600 سال بخشی از امپراتوری روم بود. طبیعی بود که با تسلط رومی‌ها مسیحیت نیز به دین رسمی مردمان این سرزمین تبدیل شد. بعد از رومی‌ها ویزیگوت‌ها بودند که از شمال به اسپانیا اومدن و حدوداً تا سال 710 میلادی بخشی از تاریخ اسپانیا رو رقم زدند، اگرچه اثر چندانی از خودشون به جا نذاشتن. ویزیگوت‌ها مهاجمان ژرمنی بودند که برای قرن‌ها نقش مهمی رو در اروپا بازی کردند و رفته رفته تا اسپانیا پیش رفته بودند و مدت زیادی در این سرزمین‌ها فرمان روایی کردند. اما زمانی که تو سال 710 میلادی پادشاهشون ویتیزا مرد، انسجام پادشاهیشون نیز فرو ریخت و اختلافات داخلی بسیار ضعیفشون کرد. اما دقیقاً تو همین زمان مسلمان‌ها که بسیار گسترش پیدا کرده بودند، به دروازه‌های جنوب غربی اروپا رسیده بودند و با رهبری طارق ابن زیاد با لشکری 7000 نفری وارد خاک اسپانیا شدند. جایی که امروز با نام تنگه جبل الطارق میشناسیم. تنها در عرض چند سال مسلمان‌ها بخش‌هایی از شبه جزیره رو که آندلس میگفتند تحت سلطه خودشون درآوردند و مسیر پیشروی‌های خودشون رو از رشته کوه‌های پیرنه در جنوب فرانسه ادامه دادند تا اسلام تمام اروپا رو تسخیر کنه. اما مسلمان‌ها تو جنگی به اسم نبرد تور که توسط شارلز مارتل رهبری میشد شکست خوردند و متوقف شدند. بسیاری از مورخین معتقدند که اگه مسلمان‌ها توی این نبرد پیروز می‌شدند، احتمالاً مسیحیت به کلی سقوط می‌کرد و شاید مسیر تاریخ عوض می‌شد. بعد از نبرد تور مسلمان‌ها سرانجام عقب نشینی کردند و از سال 756 تا 1031 میلادی سلسله اموی آندلس رو تأسیس کردند که تقریباً حدود 2/3 اسپانیا رو در بر می‌گرفت. در دوران مسلمان‌ها کتابخونه‌های زیادی راه اندازی شد. ادبیات، علم و معماری شکوفا شد و دانشمندان مسلمان اندیشه‌های خودشون رو به اروپای غربی آوردند. در نهایت با فروپاشی خلافت اسلامی تو سال 1031 فصل جدیدی از تاریخ برای اسپانیا شروع شد. پادشاهی‌های کوچیکی در نقاط مختلف این سرزمین متولد شد و مسیحی‌ها خیلی زود دست به کار شدند تا هیچ اثری از اسلام باقی نذارند.
طوری که تو دهه 1060 میلادی پاپ الکساندر دوم اعلام کرد که گناهان هر کسی که به جنگ با مسلمان‌ها بره بخشیده میشه. رفته رفته هر حکومت ریز و درشتی که در اسپانیا قد علم کرده بود به مسلمان‌ها حمله کردند و تا سال 1250 تقریباً تمام ایبریا به استثنای پادشاهی گرانادا تحت حاکمیت مسیحی‌ها قرار گرفت. پادشاهی گرانادا که مسیر پیش رو دیده بود به حاکمان مسیحی ادای احترام کرد و تونست 250 سال دیگه دووم بیاره. به طور کلی فتح دوباره اسپانیا توسط مسیحی‌ها به صورت باریک اتفاق افتاد که نتیجهش این بود که وقتی اسپانیای مدرن شروع به شکل گرفتن کرد، همینطور با فرهنگ‌ها و حاکمیت‌های محلی مختلف تکه تکه باقی موند که این پیش زمینه تاریخی همون حکومت‌های خودمختاری هست که امروز در اسپانیا وجود داره، مثل کاتالونیا، باسک و غیره. اما چند سده بعد اتفاق مهمی در اسپانیا رخ داد. سال 1469 میلادی ایزابلای اول کاستیلی و فردیناند آراگونی ازدواج کردند و پادشاهی کاستیا و آراگون با هم متحد شدند. این اتحاد از نظر جغرافیایی به معنی یکی شدن شمال شرق و شمال غرب اسپانیا بود. در واقع این پیوند گامی تعیین کننده در زایش اسپانیای مدرن بود. 2 دهه بعد این زوج سلطنتی موجی از حملات رو علیه گرانادا آغاز کردند که 10 سال به طول انجامید. ولی در نهایت گرانادا تو سال 1492 سقوط کرد و به کاستیل ملحق شد و 800 سال حکومت مسلمان‌ها در اسپانیا به پایان رسید. از سوی دیگه ایزابلا و فردیناند در تلاش برای متحد کردن اسپانیا تحت یک دین مسئولیت تفشیش عقاید رو بر عهده گرفتند. این به این معنی بود که مسلمان‌ها و یهودی‌ها فقط یک حق انتخاب دارند: تغییر دین یا تبعید و مرگ. طی این حکم چند صد هزار نفر یهودی و مسلمان تو چند سال مجبور به ترک اسپانیا شدند که به موجب اون پادشاهی والنسیا 1/3 جمعیتش را از دست داد و بخش کشاورزی اون برای مدت یک نسل ویران شد. در واقع از این زمان به بعد پادشاهان اسپانیا بر این باور بودند که وظیفه دینی دارند تا دین مردم رو به مسیحیت تغییر بدن، که ما خوب میدونیم نتیجه این رفتارها شد داستانهای وحشتبار تفشیش عقاید در اسپانیا که به زودی یک ویدیو براش درست میکنیم. در ادامه توی همین سال هاست که اسپانیا به دست یک ماجراجوی ایتالیایی به اسم کریستوف کلمب راه جدیدی از ثروت و استعمار رو برای خودش و اروپایی‌ها باز میکنه. منابعی که طی این اکتشافات دریایی در آمریکای لاتین کشف شد، به اسپانیای قرن 16 کمک کرد تا به قدرتمندترین کشور جهان تبدیل بشه. تا سال 1510 میلادی یهودی‌ها از اسپانیا رفته بودند، مسلمان‌ها داشتن میرفتن و ایزابلا و فردیناند هم آخرین روزهای زندگیشون رو سپری میکردند و اسپانیا داشت وارد عصر طلایی خودش میشد. تاریخ اسپانیا انقدر جذابه که باید ساعت‌ها در موردش حرف زد. اگه دوست دارید در مورد عصر طلایی اسپانیا بشنوید، حتما در کامنت ها ذکر کنید تا از اسپانیای مدرن بیشتر بگیم.